خدمت شما شاگردان مکتب هادی، امیدوار هستم که جور باشین و صحتمند و برنامه آموزشی خودتان درس کیمیا خوش آمدید. امروز درس هفتم از فصل سوم رو در خدمت شما عزیزان هستیم که موضوع این فصل در رابطه با مرکبات با گروه های وظیفوی مختلف بود. نمبر ارتباطی برنامه 20964-780-255-40-13 است که از این طریق میتونید با ما ارتباط بگیرید. و اما اهداف درسی که امروز ما و شما میخواهیم با هم یک جای کار کنیم. امروز ما شما در رابطه با صابون‌ها یاد خواهیم گرفت که صابون‌ها چه قسمی مرکبات است. و همچنان در ادامه درس امروز در رابطه با کربوهیدرات ها با هم کار خواهیم نمود. با آغاز درس امروز با ما همراه باشید. و اما صابون ها چه قسمی مرکبات هست؟ به طور کلی صابون ها به نمک های گفته می شود که در ساختار آنها سدیم یا پتاسیم است. نمک سدیم یا پتاسیم تیزابهای شحمی است. از صابون‌ها در شستن لباس‌ها و همچنان بدن، از جمله بدن طفل که از صابون‌هایی که مخصوص به طفل می باشد استفاده می شود و همچنان برای شستن وسایل منزل هم از مخلوط آب و صابون می شود که استفاده کرد. و اما ترکیبات اصلی در صابون چی میتونه باشه؟ به طور کلی اگر در اسلاید قبلی یادتان باشد در رابطه با صابون گفته شد که از شحمیات تیزابها گرفته شده است. بنابراین یکی از ترکیبات که در صابون‌ها موجود است شحم حیوانی یا نباتی است که اگر به صورت مایع باشد و به آن یک ماده قلوی که میتونه که او آش باشه یا این ای او هاش باشه، سدیم هایدروکساید یا پتاسیم هایدروکساید باشه، با آن به شحم حیوانی یا نباتی علاوه کنید، در نهایت مرکبی به دست می آید به نام صابون که دارای ویژگی های مخصوص به خود هست. خب با هم با کمک همدیگه بر روی تخت سیاه معادله یا مثالی از معادله کیمیاوی که صابون تولید می شود را نوشته می کنیم.
به ساختار زیر دقت کنید. یک نمونه از معادلات کیمیاوی است که تشکیل صابون را برای ما نشان میده. ساختاری که در این قسمت برای شما نشانی شده است، ساختار یک شحم را برای شما نشان میدهد. نام این شحم گلیسرین، نام شحم مورد نظر گلیسرول ترای ستیاریت می باشد. اگر یک شحمی به این صورت که ساختار مورد نظرش را شما مشاهده می کنید، به آن سدیم هایدروکساید علاوه شود، مرکباتی که برای شما داده می شود یک صابون است که می بینید در ساختار صابون مورد نظر عنصر سدیم موجود است و همچنان یک مرکب دیگر را تولید می کند به نام گلیسرین که می‌بینید در ساختار آن دارای سه گروه هایدروکسیل موجودیت داره، یک الکل سه قیمت است. خب چگونه صابون تولید شد؟ نام این مرکب مورد نظر، نام دیگه‌اش سدیم ستیاریت هم می‌باشد. با ساختار شحم دقت کنید. در ساختار شحم از این قسمت که مرکب مورد نظر با گروه O رابطه، C2 رابطه، O رابطه برقرار کرده است، از این قسمت رابطه شکسته می شود و از جایی که رابطه شکسته می شود در این قسمت از مرکب 3 اتم سدیم به آن علاوه می شود. 3 اتم سدیم که به آن علاوه شود مرکب می شود C17H35COONA که ساختار صابون مورد نظر می باشد. و قسمت دومی مرکب که از سه گروپ CH2، CH و CH2 ساخته شده است، از جایی که رابطه شکسته شده است و سه تا گروپ هایدروکسیل اتصال پیدا می کند که ساختار گلیسرین را برای ما تولید می کند. پس به این صورت یک نوع صابون که در ادامه برای شما نشان داده شده است به این صورت تولید می شود که این یک نمونه از مثال از معادلات کیمیاوی است که صابون منجر به تولید صابون می شود و شما باید بلد باشید. صابون ها به خاطر اینکه در ظاهر ممکن است که بوی نامطبوعی را داشته باشد، به این خاطر در لابراتوارها و در ساختن صابون ها به مرکبات صابون مواد عطری علاوه می کنند که می تواند انواع مواد عطری باشد و بوهای مختلفی را و بوهای خوش را داشته باشد. صابون‌ها با توجه به شکل ظاهری که دارد به دو دسته منقسم می شود. یا صابون‌ها به شکل جامد است یا به شکل مایع. که صابون‌های جامد همانطور که در شکل شما مشاهده می کنید، ساختار مورد نظر آنها یک قسمی می باشد که نمک سدیم یک تیزاب شحم است. پس در ساختار صابون‌های جامد عنصر چی وجود دارد؟ عنصر سدیم موجود است. اما ساختار صابون‌های مایع یک مقدار متفاوت است. در ساختار صابون‌های مایع، همانطور که در شکل مشاهده می‌کنید، نمک پتاسیم تیزاب‌های شحمی است. و در ساختار صابون‌های مایع عنصر چی وجود دارد؟ عنصر پتاسیم موجود است. مقدار سدیم هایدروکساید و پتاسیم هایدروکساید که دو ماده قلوی می باشد، هم در صابون‌های دستشویی و هم در صابون‌های لباسشویی مقدار آن معین می باشد. ما در ساخت صابون‌های دستشویی و لباسشویی از چربوهای بسیار خوب استفاده می شود و در صابون‌های لباسشویی سدیم هایدروکساید را به خاطر این علاوه می کنند که ناپاکی ها و چرک های لباس ها را جدا سازند. و همچنان به خاطر که کالا یا لباس شما بوی خوش داشته باشد، به آن یک مقدار مواد عطری ارزان قیمت را هم علاوه می کند.
و اما صابون ها چه قسمی ساخته می شود؟ اگر شما بخواهید در خانه های خود صابون را تهیه کنید و بسازید، به این طریقه از طریق 8 مرحله می توانید که صابون ها را تولید کنید که مراحلش در تصویر برای شما مشخص شده است. مرحله اول، شحم حیوانی یا نباتی که دارین را به صورت مایع در میارید و در داخل یک ظرف انتقال میدید و بعد از او یک مقدار آب را به آن علاوه میکنید و همراه ماده قلوی سدیم هایدروکساید آن در همین مرحله علاوه میکنید و در مرحله دوم میایید یک مقدار رنگ ها، انواع رنگ ها یا مواد عطری را بر آن علاوه میکنید به خاطر که صابون مورد نظر شما دارای بوی خوش و یا رنگ هایی که مورد دلخواه شما می باشد به دست بیاید. بعد از اینکه مواد رنگی و مواد عطری را به آن علاوه کردین، مخلوط مورد نظر را به خوبی مخلوط می کنید و هم می زنید تا که یک ماده خمیری شکل به این صورت به دست بیاید. وقتی که ماده خمیری شکل به دست آمد، آن را به داخل یک قالب انتقال میدین قبل از اینکه مخلوط خمیری شکل شما سرد شود. وقتی که به داخل قالب انتقال دادید، برای یک چند مدت، یک چند ساعتی در یک محیط قرار میدهید. یک پارچه نازک را بر روی آن میاندازید که مرکب مورد نظر، مخلوط مورد نظر یک مقدار سرد شود و سفت شود. بعد از چند مدت یا چند ساعت شما میتونید از قالب مخلوط مورد نظر را در بیارید و صابون مورد نظر شما به دست می آید که می توانید باز به قطعه های مساوی تقسیم کنید و مورد استفاده قرار بگیرید. به این صورت صابون شما مورد استفاده قرار می گیرد و آماده می شود. پس شما به این طریقه می توانید صابون را در خانه های خود تولید کنید. تا به اینجا شما شاگردان عزیز با صابون‌ها، ساختار آنها آشنا شدید. یاد گرفتید که صابون دارای چه ترکیباتی می باشد که شحم حیوانی یا نباتی به صورت مایع و همچنان ماده قلوی سدیم هایدروکساید یا پتاسیم هایدروکساید از جمله ترکیبات اصلی یک صابون می بود. با انواع صابون آشنا شده، صابون جامد و مایع که در هر کدام دیدین که ساختارهای آنها چه قسمی است. در ادامه می‌خواهیم در رابطه با مرکبات یا هیدروکربن‌های جدید آشنا شویم به نام کربوهیدرات‌ها. در ادامه با ما همراه باشید. کربوهیدرات ها چه قسمی مرکبات است؟ در ساختار کربوهیدرات ها مرکباتی است که عنصر های کربن، هیدروژن و اکسیژن به طور حتم موجود است. فرمول عمومی قسمی مرکبات CnH2OM است که N تعداد اتم های کربن رو برای ما نشان میده و حرف M هم تعداد مولکول های آب مورد نظر را در مرکب کربوهیدرات ها نشان می دهد. کربوهیدرات ها در مواد غذایی از جمله برنج، از جمله نان و دیگر مواد غذایی و انواع قندها یافت می شود. پس بنابراین کربوهیدرات ها دارای انرژی فوق العاده زیادی می باشد که انرژی که ما و شما در بدن خود داریم نتیجه مواد غذایی هست که دارای کربوهیدرات هست. در ادامه می‌خواهیم بفهمیم که یاد بگیریم که کربوهیدرات ها علاوه بر اینکه در مواد غذایی یافت می‌شود، دیگر در چه موادی وجود دارد. در موادی از جمله لباس و کالاهای شما یا حتی میزهایی که استفاده می‌کنید و چوکی‌هایی که شما شاگردان عزیز استفاده میکنین، همگی اینها از کربوهیدرات ها ساخته شده است که در درس های بعدی در رابطه با آن بیشتر با هم کار خواهیم نبود.
و اما کربوهیدرات هایی که گفته شد چه قسمی تولید می شود؟ کربوهیدرات ها در نتیجه ترکیب زیایی نباتات سبز به وجود می آید یا از طریق عملیه فتوسنتز تولید می شود. به ساختار زیر دقت کنید. اگر یک نباتات سبز داشته باشید به این صورت آب از طریق ریشه ها جذب می شود، آفتاب از طریق خورشید جذب می شود و کربن دی اکساید هم از طریق هوا جذب می شود و باعث می شود که عملیه فتوسنتز رخ دهد و در نتیجه عملیه فتوسنتز باعث می شود که مولکول اکسیژن تولید شود و کربوهیدرات مورد نظر. معادله کیمیایی که باعث تولید کربوهیدرات با عنوان مثال یا قند می شود را با هم یک جای بر روی تخته سیاه نوشته می کنیم که بسیار معادله مهمی می باشد. خب در عملیه فتوسنتز می خواهیم ببینیم که چه قسمی کربوهیدرات ها تولید می شود. همونطور که در شکل مشاهده می کنید آب از طریق ریشه ها جذب نباتات می شود و به همراه کربن دی اکساید از طریق هوا و همچنان نور خورشید که از طریق برگ های نباتات جذب می شود با هم یک جای عملیه فتوسنتز را انجام می دهد و در اثر عملیه فتوسنتز گاز اکسیژن و همچنان کربوهیدرات تولید می شود که معادله آن را با کمک هم بر روی تخته سیاه نوشته می کنیم. CO2 تعامل می کند با مولکول آب و مرکباتی را که برای ما می دهد گاز اکسیژن است و C6H12O6 است که C6H12O6 شاگردای عزیز قندی است به نام گلوکوز. که یک نوع کربوهیدرات است. معادله را اگر توزین کنیم قسمی انجام میتیم که تعداد اتم های کربن در سمت راست معادله 6 تاسته، در سمت چپ 1 تاسته. پس باید یک ضریب 6 در این قسمت قرار بدیم که تعداد اتم های کربن با هم توزین شود. تعداد اتم های هیدروژن در سمت راست معادله 12 تاسته، در سمت چپ 2 تاسته. پس باید یک ضریب 6 در این قسمت قرار بدیم که 6 ضرب 2 شود 12 تا تعداد اتم های هیدروژن با هم در دو طرف معادله مساوی شود. تعداد اتم های اکسیژن در سمت چپ معادله 6 ضرب 2 می شود 12. 12 جمع 6 می شود 18 تا. در سمت راست معادله تعداد اتم های اکسیژن 6 جمع 2 می شود 8. پس باید در یک عدد ضرب کنیم. اگر یک عدد 6 رو یک ضریب 6 را در این قسمت قرار بدیم 6 ضرب 2 می شود 12 جمع 6 تا اتم اکسیژن می شود 18 تا که تعداد اتم های اکسیژن در دو طرف معادله با هم
توزیین می شود. پس این معادله بسیار مهم است که منجر به تولید کربوهیدرات یا قند مورد نظر می شود را باید شما یاد داشته باشید. خب شاگردان عزیز، درس امروز ما تمام شد. می خواهیم که جمع‌بندی درس امروز را بگوییم که چی یاد گرفتیم. ما شما امروز در رابطه با کربوهیدرات ها یاد گرفتیم که چی مرکبات است و در اثر عملیه فتوسنتز قسم مرکبات تولید می شود و گفتیم در ساختار کربوهیدرات ها عنصر های کربن، هیدروژن و اکسیژن به طور حتم موجود است. در جلسات بعدی در رابطه با کربوهیدرات ها انواع آنها بیشتر با هم کار خواهیم نمود. همچنان امروز در رابطه با صابون ها با هم کار کردیم و مرکبات صابون ها را براتون گفتیم. امیدوارم که درس امروز خوب یاد گرفته باشید. شما را به خداوند بزرگ می سپارم. خدایا را نگهدارتان باشد.